کی؟ سلام که هستم، خوش اومدید به چالش بالون انیمالز در راه میلاد. سلام علیکم. شما تو اینستا قراره بگید که ما چیا قراره درست کنیم، اسم حیونا رو شما میگید، ما اون حیونا رو درست میکنیم. درسته؟ اوکی بچه 90 ثانیه وقت داریم که اون چیزایی که شما میگید رو درست کنیم و اگه من ببرم میرم براتون آدم برفی درست میکنم تو دیزین. بنابراین شما انتخاب میکنید توی اینستا، پاشید بیاید اینستا رای بدید. همین الان که دارید این ویدیو رو میبینید استوریش هست، میتونید رای بدید و اگر میلاد ببره مگه سعی کن نخندی میگیرم. اگرم رایش رو کنید 50 50 جفتشو مجبورم بگیرم. اوکی اولی نشون بده. اولی نشون بده. سرفست بایسته تایمر داری؟ 1 2 این ظرفه این تن ظرفه دوم ظرفه این کوچیکه نمیشه تو تمرین کنی. 20 ثانیه بیشتر خیلی نمیشه. 6 ضربه پس این الان این پشت ظرفه. این بالای ظرفمه، این دوم ظرفمه، این شکم ظرفمه، یعنی تنک شون ایناست، دومش به گردنش واصله. این بچونده زیاد حالش خوب نبوده. خب بعد واسه همین پا نداشته، بعد تصمیم گرفتم براش لاستیک بذارم اون پایین. ما تا الان رفته واسه تعمیر و این داستان ها، حالا میره دست نمایندگی اون لاستیکاشو بهش اضافه بشه. اینم گردن و اینم سرشه، اینم که گوشش. واسه تو چیه؟ این جنین ظرف است. میگم قرار بوده ضربه پیش بود. هم از تخم نیومده بیرون. اما دیگه بعدی خرگوش. خرگوش من صورتی. فقط سرش پرتر شد. متاسفانه اینو با این ترکیب کنی شاید چی از توش در بیاد. این خرگوش من، این خرگوش منه که الان یکی از گوشاش باز شد. خب نداریم نه خرگوش یه معلول خرگوش یه گوش داره. نه این که بچه که بوده داشته از خیابون رد می شده، بعد یه آقای اذیتش کرد، گوشش رو برید. خب خیلی آدم بدی بوده. اینا این پای خرگوشمه، این پاش قوی ترشون با این بیشتر پریده، اینم که شکمشه، فقط دو تا پا، اینم سرش. خرگوش بعدی مار رو هستم. مار خوبه. من سریع مار درست میکنم. مار من چرنگی، مار من بنفشه. برسی؟ بخوام ماره چرا عجله میکنه؟ مار دیگه یه دقیقه وقت میکنم میتونم هیجان انگیز کنم. من مارم حتی راسته میباسی ها. مار دیگه این کارا چیه؟ مار من فرق مار زنگیه. این مار زنگی، این مار زنگی 20 ثانیه. من دیره بچه ها رو میخوام به دست. این مار منه، این مار زنگیه. دیدی مار زنگی تا حالا؟ 8 پیچ بریم وسطشه. مار زنگی من حالش خوب نبود. مار سالم زنگی که اینجا قدر سخت اینا. چی هست بعد؟ به
نظرم سنجاب و میمون فکر کنم بهتره. خب دیگه میخوام من یه دونه پیشنهاد بدم. چیزی که تمرین کردیم میخوای پیشنهاد نه اصلا تمرین نکردم. خب فقط آماده باش که چند تا درست کنی. اینو 3 دقیقه وقت میدیم. هر کی قشنگ‌تر درست کرد امتیازش هم بالاست بچه‌ها. لحاظ بشه لطفاً 3 دقیقه. آره اشفا. نه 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 نه. این گره سخته بابا. That's it. یه زیاد هست. ببین با همه این چیزا ببین من رسیدم میکنم این یعنی چی؟ قدرت فرقه من نشون تمرینه. خب هشت‌های من آمادش. این هشت‌های منه. اصلا لازم به توضیح فکر میکنم داشته باشه بچه ها. فقط 1 2 3 4 5 تا چطوری 5 6 تا پا داره بچه ها. ما قشنگ‌تره. هشت‌ها اینجوری دارم ما هم میرقصم کنم دستاشون گره خورده تو هم دیگه. اوه پس یعنی این سبک نوینی از بادکنکی درست کردم ارائه کردی. این نوع جدیدی از هشت‌ها دانشمند خارجی کشفش کردم. هشت‌ها لبگریم. A few moments later. یاد بچه بود این کارو میکردیم. آره فکرم ماه تو بیشتر به در این کار بخوره. ببین چند تا بادکنک اینجا هنوز هست. 2 تا 3 تا ببین 3 تا بادکنک اینجا هست. ببین 4 تا بادکنک اینجا هست. 5 تا بادکنک اینجا هست. ببین دست از این قراره هر کی از همش استفاده میکنه. هر کی تونست بیشتر استفاده کنه استفاده کرد. یه چیزی تو بگو میسازی. یه نوع حالا آبزی درست کنیم. خزنده و چرنده و پرنده درست کردیم. رسمی 8 با هم چیزه توی خشکیزه. آره پروانه که حشره است ولی استاد 3 لعنتش. نه بعد پروانه تو داره خوب میشه. پروانه تو داره خوب میشه و 20 ثانیه بیشتر معرفی میکنم. این پروانه منه. این دوم پروانه منه. تنه پروانه من. این باله های پروانه منه. ولی خب پروانه ها خیلی سریع بیچاره ها میمیرن و این دلیلیه که پروانه من باله هایشو کامل از دست داده. الان دیگه پروانه که چی مگز هم میگم پروانه من آقا این باله شاید کوتاه بلنده. درست میشه چون تازه به دنیا اومده اینطوری. هیچ فرمی حالی از پروانه داره. ولی میدونی چی قراره ویدیو رو قشنگ در کنه؟ آی هرکی نزد. الان سوزن هم میره تو دست پام. هرکی نزد. رو هوا مرسی بچه از اینکه ویدیو رو دیدید. اگه خوشتون اومد بگید ویدیو دوماشم درست میکنم. بازم میارم ایش زیر گوششم. اگه خوشتون اومد بازم میتره کنم از این چیزا. خیلی حالا به آمد سرم درد میکنه. اصلا نمیدونم دارم چطوری صحبت میکنم. نمیشتم درست حسابی. واقعا تو میشنوی درست حسابی یا نمیشتم درست حسابی واقعا. سو این از این داستان اگه دوست داشتید
بعد یادتون نره که توی اینستا رای بدید ببینید که چطور میشه اگه تونستید 50-50 کنید، چون سخته خودش. ولی اگه 50-50 کردید جفت اون ویدیوهایی که بهتون گفتم رو بگیرم. دمتون گرم تا ویدیو بعدی میبرمتون. بای بای. اسم همونه دیگه. آدم درست کنی نه؟ آره فردا باشه.